تا ساعت 6. ماما جانم باشه ماما. چی کار میکنی زندگی؟ ماما دارم باز میکنم باز تا لر بشه. له بشه؟ آره وای بس دیگه بیا پایین بیا. بدو اشنا. لینا خانومم بیا برو یه ظرف بردار برو برای مامانی گردو بیار. بدو همون سر اون اونجا اون توصیه هست اینجا بده همون سر رو بده. کوچولوه همونم پر کن بیا. آره با همون پر کن. این ماما یاد داره دست بیار. یادت بیاری؟ همه رو ریختی مگه نه؟ مامان فقط بهت گفت گردو بیار. برای چی کار میکنی مامان؟ همه پرش. خب ماما دو تا همش آوردی. هوا رو کشه گروه آوردیم ما گردوات کو؟ اینجایه. برو بیارشون. بودو ببینم تا من ببینم دخترم کجا گذاشتشون. نسی همش آوردم. همش آورد. آفرین دخترم که بذارشون همین وسط مامانی تا مامان چایی درست کنه پیاز دارم بذاری سرخ بشه بعد اونا رو خورد کنم. قربونت برم. ماما برو برام. چی؟ برنج هم بهت بدم. ماما پس کوچولو نبردی. چی؟ پس کوچولو کاسه کوچیکت کجا بود؟ تو ماشین همون ماشین. باشه میریم میاریمش. دیدی پیازا رو بریزیم؟ لینا من وقتی آشپزی میکنم تو به هیچ عنوان سمت من نیا خب؟ دورتر از من وایسا باشه؟ باشه عزیزم؟ باشه؟ گردوی خوشمزه داریم لینا خانم. مامان برای دخترش غذاهای خوشمزه میخواد درست کنه. لینا هم باید بخوره. باشه مامان؟
جانم جون دلم جونم میام الان صبر کن جونم قوقلی قوقو کان کان کانگورو یه دونه کیسه داشتی میبردی اونو گردش نه گرم میشد نه سردش کاش مامانم مثل تو هر جا میرفت پا میذاشت بیا ببینم چی کار میکنی اونجا وایسادی جانم مامان صبر کن یکم کار دارم الان میام صبر کن شعر میخوای بخونی؟ چه شعری؟ دیگه چی؟ یمان یمان جیغ نزن عشقم جیغ زدن جونم قوقلو قوقو بابا یعنی چه قوقلو قوقو بابا جانم همون ببین همین که دره رو بپوش این به جلو همین برش داره بپوش چجوری؟ باش وایستا بیام الان شلوار بده هیچی ما میخوام اینو درست کنم غذا خوشمزه دوست داری؟ میتونی بیا میتونی بیا کی میاد بیرون؟ من بگو این بابای کیه؟ بابای مامان مامان جانم یه چیزای خوشمزه دوست داری چیز خوشمزه؟ ماما این ولی کوکوریه چی؟ کوکوریه؟ ماما من چشمک باشه بهت میدم عزیزم کجا بودم؟ چی کجا بودی؟ اینا بهت میدم من نمیدی کشتشون اینا کجا بودن چشمیکم تو فریزه گذاشتم تو یخچال فریزه برای دینا برای دینا ماما بعضیشون ببین استخون دارن اینجوری میکنم که استخونشون گرفته بشه چوب داره چوب میخوام گردو بریزم لای این گردو دوست داری؟
چرا دوست نداری ماما؟ تو که عاشق گردو بودی چجوری الان میگی نه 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 خودتم خندت چیه نه؟ آره چرا نرم دوست داری؟ باش عزیزم من همیشه لنا رو دوست دارم کی گفته دوستش ندارم؟ چونه؟ تو گوی چاکرم داری؟ خب دیگه چه؟ کی گفتی اینو؟ کی؟ اون روز که عمه جان اینو خواست بیان؟ به ماکان آقای به ماکان گفته بود؟ به ماکان چی گفته بود؟ نه ماما سوسیسش نمی کنم میخوام گوشتش کنم سوسیس دوست داری؟ خب میگم سوسیس دوست داری؟ باش ای وای یادم رفت پیازه بکنمش چیکار کنیم مامان دیگه بازم نمیشه یادم رفت پیازا رو کنم داخلش از بس توبت میکنی جونم چیا گوگلی شدن؟ جوجه ها گوگلی شدن؟ گوگلی گوگلی شدن؟ آره عزیزم ما نصفش رو درست میکنیم برای بابا نصفش هم برمیداریم باشه؟ چی کجا ماما؟ آره همون سال کباب کنیم همین خورش خب بذار اونم بذار احساس کنم خیلی زیاده اینم اون سیه بردازی Baby dear nome? جانم چی؟ مگه بخون نیست؟ کجا بخونی؟ میخوای بفکنی؟ نه ماما هفتشه میریزه خراب میکنم خوب ببینم کجاست؟ کدوم؟ تو دستی با کنچنه؟ نه با کنکت کن خب نه بکنیش ماما نه باشه؟ میگم نگاه با کنکت با ما آب توشه ببین اگه بپکنیش اینجا پیس میشه ببین بیا بازی کن ظرفا بشورم ماما اینا رو هم برد بذار تو اتاق خوابت بود
برو بیا. مجبورم حالا که پیازه نکیم داخلش به همین سوسش میکنم. جان پچه اینو بابرن داخلش ما پس سوسیس نه ایره اینم خالی کنم تو این ماما بده من. برنج دوست داری؟ آره. چشم جمع بدیم تو جمع سرشم بزنم سرچه؟ کلی هم؟ باش ها بابا رک برو بابا ما یه غذای سی ایدی درست کنم در زنگ تیگوی بیو دو میام ممکن آده ایدی میگم بیا میرم خزان الان شم نسته نو میدونه؟ نه رسالة ما تقولي چرا؟ خاطری رنگ ما فهمم محرم سونگرافی جنسیت بسیار مشخصیه چی؟ عکسش بزن کل میاد ولی تو دوست داری کل بیاد و؟ کل چه؟ کل نه دوره هم شد هم شد دختر خانومه سالم بوه خب خب امیدوارش فهمیدم خب عشق مامانشه یکم بابا هم استدا درومه ما یعنی واقعا خدایش مهمه کرمه نه ماما کرمو؟ خدا سالم بوه ها؟ ولی کردو بهتر اما سالم اینه برو؟ نه بابا او خب خدا سلام مامانم خسته بود صبح دارم یکم استرس دارم چه؟ که بیا من عکس العمل عیدیشینه به چشم دوره چه فرق کنه چه بود؟ داخل جایی که خودمون زندگی کنیم بیشتر پسر دوست داره در صورتی که یه دوار خیلی هم با ارزش داره چه باید سالم بود؟ ولی متاسفانه خودمون لورن اینو میپسندیم مثلا همون موقع که بچه ما دوار بی سلنا اگر بدونی چی بلای سر ما آورده بیان مثلا هیچ که خوشحال نبودی ولی بعد که به دنیا آمه دینش بغلش کن جخ تازه یکم دوستش داشتنده قبل از دیو نه اون کسی یه حرفی بزن درست مامانی عزیزم چه در کاله دست گرفت چوی بخوری دست درم قربونت قندم موره نخوری نه یخچال بکشه جسه خالی چشم میخوام واقعا کنم میخوام خاله نیا باشه چشم
کشمشه کوره از کشمش دو روز بینونه مونه بابا مینا خب بابام زنگ بگو چه دور منی برداری بیاری بری بیو حالات رو بیام آها نه که داری چند مدت همشه میری بیان بابا همیشه توی اپشن دوست داره ایتو بخوره من اجازه نیه اوتو پاکش کنیم خوبه اینجا عالی تمام خلاص مال میده از اونه که زبون تا آخر میدان یه شستشویی جانم ماما بابا بگم کدنه؟ چشم الان زنگش زنم نفس جان سیرش کرد مامان خاموشه بابا ها دوباره خاموشه خیلی وقت داره شاید گوشی شارژ نشه خاموشش استرس گیره یه چند دقیقه صبر کن نمیرین دنبالش کوری را بابا دیرو میدردت بیو بابا با این ماشین نره جایی چرا؟ ترمز که زیادم چه نزدیک میده کار دست خون بدم همون روز که برم سرکار بابا و مامانی گم ترمزشی کشه نه درسته؟ چیز چی کار ولی بکنی و ایدی گویم درستش نه باید درستش کنی اگر بینی چه تا خون برم درستش کنی دردتم یعنی یه چیز شوخی برداری ول نیست. نکو. ماشین گو علیکی نگرانم نو بیام کورو رای تا کورو رای ما جنوبیم ما سرعتون بالا بی سر سرا بازم خود یک 500-600 متر با بابای فاصله داشتم یا ترمز میگیره خب و جاده بردم سر نه ادونم این بی اسمش نه ترمزل تو این یکم نایده مشکل. من بابا این کار همسو نکنم برکن گم پات میدین تو اصلا سباز محل سرعت مو من چند تا بیده حالا تو سرعت مو اپراتور 40 ماشین تا تا درست کن حالا تو فرض باش. یه روز بخیر با 120 تا باشه چیکار کنی؟ راست اما روز که رای بیام من چند تا؟ ترکو 120 میاد ها. بعد ترمز کشی اون فرق خطرناک جانم بی عزیزم با آقا جون رفتی کجا؟ خریده دیگه چی خریدی؟ آموزی دیگه چی خریدی؟ نه گفتم اسم تو مدرسه ثبت نام کردم؟ مدرسه بابا فاطمه به خدا راست میگم خیلی باش نه چشم اصلا وسیله یه چیزی نیست که به قصه بگذاری تو بیا بابا من یه خوده خواه گوی بکی یه خوده منم ها خاله باز خاله اصول بشین خاله جان خود واسه نهار درست کنیم بعد کباب بخواه کنیم بیو خاله جان خود منو کباب کنید تا بخوره یه هم هرچی ها ایران شنه؟ بابا نه سکو جنه بجوی رو ای درزه بجو ها دسته کلیشته حواسم هست حالا تاشا بیاد گوشت خورد کنه و بگیرش آقای بام دادی سلام زنده تو گوش خورد که ها دست در بس نی؟ بسه بایره بزنم؟ چه شرمی داره
بکن بابا درز بجو یه درزشه. خب نه کلافتن یه درزه آفرین با حواستون جمع بود این ماشین وضعیت کنار موسا چشم. حالا یا زیربندشه یا ترمزشه یا هر چیشه ببین گیرم یه خورده ده فشار روش کنارم شاید زیر پام چه روغن ترمز خالی بیو بیدک برم بعدم اصلا با جام خوب بیدک یه جای بزرگ را من دینو بیام حالا فرض کن شما من جاده بروجن دارین این بریم رسیدن کربز 80 تا سرعتونه حالا خیلی سرعت کم کنیم باید چی بکنیم؟ درست. به هیچ وجه نیتر این ماشین کنترل کنیم یه وقت چند وقت بیکار نبیم برای ماشین سرویس کنیم باید هر کارش انجام بدیم. حتما اصلا سلنگوری خون نیست یه لحظه سلنگوری یه عمر پشیمونی داره. بله. آقای بامدادی من بلند نیستم بذارم مسیر پوشه بابا یک درمیون یه دنبه بزن یک گن گوش بزن خب اینه چشه بابا خب بیا و تصدیق بکن ها بیا تصدیق بکن الان خوبه اینم خوبه بود یه درمیون زی بچسبونش حالا این دنبه علیکی خب بچسبونش اصلا کثیفه بعد مثلا خونه دیر بدونی بچسبونش بیشتر بچسبونش که این دنبه با اونه و علیکی بره خوبه؟ خوبه یکی دیگه هم بزنش دنبه بزن؟ نه گوشت بزن گوشت پیدار بزن یو. تا هوا چربیدار بزن بابا جان بابا جونم دنبیله همیشه نزم بیا خب نه داستم ما اول یه رو جلو کنم که دوار نسوزه خب واسه برم کمک کنم باش باش منو بان این دوره من دوره چی میره خوی داری؟ کمکی تو ده؟ مجبورم من همین آه نه انشالله سایت میشه بالا سر انشالله همیشه آرزو دارم جلوش میرم نه جدی با قرآن میره جو انشالله هر دو تا 100 سال زنده بود خب همیشه همینطوری حرف بزن برداشتمش پس چی میخوام بابا بوسفندی یوری بله نه کباب کاره کباب بختیاریه بختیاریه او بختیاری قرآن رو میرس از گله یا تا مورد دستون تا اینه یه پاشش که دست فاطمه همون لیکن سینه پیسه ما همیشه تایاتوران بابام با مامان همیشه همکاری کرد چقدر بگه من؟ آه. حالا چیزی که ما عیدی دوست دارم ببینم که میدونم گله چقدر تو این بله چه نه؟ باش حالا یارش چشم الان بهتر ما فرنگی می‌خوایم. بیا مامان تا بشیده کار کردن سخته خیلی آپراتور دست برمک. نوشه جا بیا مامان آب نمی‌خوام. خوشمزه ماما نمی‌خوام. گوشت میخوای؟ تا بپزی سر کن بابا ما بلند نیستم بیا بابا بیا عشقم نون بگه یه هم گوشت نون بگه سی خودتو سی خودتو موسا یه رویم حالا واسه بعد دوباره خودیم چین داره چین داغه فقط واسه باشه یعنی
نمک زدی؟ ها نه زیاد نسوزید حالا خود موفق با درارش یه درارش پخته نیست. خود درارش با خدا بیده خود نونه بیا یا نونه برده بیا گوشت کره یا گوشت برنه مثلا مثل اروزی میدیده که مریض بیاد ایگو بپزیش ولی نلی بسوزه نیم پزه بود بیاری بیدی و اون مریضت بخوره مریضت خود شفا کیله کباب چند بار کباب که دست شده نه دو چه که دفعه گم نبیه ما بینی مصحب تو خان ناش میمیرم نه بازم همه نفید دست در ما بله خیلی کیله کباب کن دست در خوبه شفای یو اینه که پس سوال مثلا گوشت بره و کره اگر ایخه اون مریض شفا بگیره زیتر گوشت کره و بره بدینیش نه مثلا گوشت میش و بز ندینیش باید یه گوشتی بینیش که اینقدر تجیب بلن که مامانی در فکر نمی نه دیدر نه گوی خود گویش که دفعه گم نبی بگم بیره نگم نه شر درست نکن دنبه نکن ها کله خوبش بیا ببین دنبه نایرو سخ. برو همه کسی همه اون کسی نبی آبوشی سخ دنبه نیخه لیوان چه لفظ همه کسی مربا درست کردم مربا درست که بیا نه خوبه نگیر لیشن ماما اینه نکن بزنی با آه بخ این اصلا نخور برنامه که تیمون بگیر خودتون میکنیش نه این که سخته برای سخته خون کی تو